هدیه میدید من، دستتون درد انگشتر نکنه. پدرم هستش. به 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 به. چون ما تو حسبت انگشتر اصلیش بودیم که همیشه دستش بود، اینو خودش داده بود به من. من گفتم بیام خدمت شما تقدیمش کنم. به به. همه از ما انگشتر میگیرن، شما ما انگشتر میدید. خدا انشالله خیرتون بده. بیا یه انگشتر خوب بدیم بدم به ها. منم میخوام. به شما هم میدم حتما. جون انگشتر میخوام. کی بهت گفت اینو بگی؟ بابا جون کی بهت گفت؟ خیلی خوب. خودش میگه میخوام یه انگشتر به این انگشتر کوچولو از این بچه بود بده، یکم به ایشون بدید. سلام به محضر شما آقا جون، اجازه میشه شعر بخونم براتون؟ بله. بخونه هر کدوم میخواید بخونید. بخون فاطمه خانم بخون. نه وقت مال شماست، بخونید. تو بیت بیشتر نیست. بخون. لعنت الله آل سودم داره. هر کدوم که شما هر دور دلش میخواد به راحتی محمد بخون. هر جور دلت میخواد بخون. یه چند بعد یا اینم بیا جلو این بخون. بیا جلو این بلنگو بخون. بیست و دلم تنگه ولی بگذارین، حالا که بیشه شما این بهترین. خیلی دلم تنگ شده بود براتون، برای خنده و نوازشاتون. خیلی خوشحال شدم که پیشتونم، کاش که میشد تا همیشه بمونم.